برای از اینکه مطلب عزیزان من واضح شونه، برای از مطلب ما متوجه شونی و شماها متوجه شون برای موضوع دو مقدمه لازمی است. این دو مقدمه را باید دقت کنین. اگر این دو مقدمه را فهمیدین، اگر این دو مقدمه را طرفش توجه کردین، بقیه مطالبی که ما در خدمت شما بیان مونم به طور مختصر او را شما حتما متوجه میشین. اگر این دو مقدمه را متوجه نشدین، مطالب بعدی را متوجه نمیشین، شاید هم بگین که موضوع سخت بود و فالتو تایم ضایع شد. لذا ما خواهش مونم که موضوع را باید شما این دو مقدمه را طرفش توجه کنین. اول مقدمه ای است عزیزان من، برادران من، احکام الهی که چار پنج قسمه که همیشه تمام شما خبر هستین، یا واجبه یا مستحبه یا حرامه یا مباح یا مکروه. فعلا ما مستحب و مباح و مکروهش کار نداریم. فعلا مطلبی که مقدمه‌ای که مطالبی که می‌خوایم بیان کنم درباره واجبات است و درباره محرمات است، یا او حکم‌هایی که واجبه و او حکم‌هایی که حرام است. شما این باید دقت کنین. احکام اسلامی پروردگار عالم که یک حکم را وضع و قرار میده برای شما و از طریق وحی و از طریق قرآن و از طریق اهل بیت علیهم السلام دزمو میرسه و مجتهدین بزنا را استخراج مونه، استنباط مونه، دمنه توضیح مسائل میره. این را یاد چون باشه که پس پشت از این احکام ها دو چیز وجود داره. یک در پشت یا میتونی بگی پشت احکام واجبی مصلحت وجود داره، خیری وجود داره. یعنی هر حکم واجبی که پروردگار عالم میخواد وضع کنه مطابق مصلحت، مطابق خیر، مطابق که مسائل اجتماع، مسائل فرد، یعنی مصلحت‌های فردی و مصلحت‌های اجتماعی را مد نظر گرفته یک حکم واجبی را وضع مونه و برای شما از طریق وحی رأی مونه. و امیتر حکم حرام منیش یک مفسده است. به خاطر از اون مفسده فلان کار یا فلان حرکت یا فلان حکم که مایا که مگه کار انجام ندی، منیز اون مفسده یا اون مفسده را مد نظر گرفته و شر را مد نظر گرفته پروردگار عالم یک حکم حرام را وضع مونه. خب این اول مقدمه. پس اگر خداوند متعال ما میگه روزه واجبه، روزه را باید انجام بدی، یعنی حکم واجبی روزه یک مصلحت هایی داره، ام مصلحت های فردی ام مصلحت های اجتماعی. اگر در مقابل چی بگه روزه را افطار، یعنی روزه خوردو حرام است، امی خود حرام یا حرمت از خود یک مفسده ها داره، یک شرهای داره، یک مشکلاتی داره که نباید به خاطر از اون مصلحت ها مو روزه را بخوری یا انسان ها یا یک معاشره روزه را بخوره. لذا یک مقدمه دوم که میخوایم موضوع را واضح کنم برای شما در مطالب بعدی و در مراحل بعدی. این مقدمه دوم که باید دقت کنین عزیزان من، برادران من، که بعض اوقات شما توخین یگو چیز را که مو میخوایی سمجاو کنی، یگو کسرا، یگو شعر یا یگو چیز را برایش معلومات میخوایی حاصل کنی، بعض اوقات دایرکت انسان نمیفهمه مستقیم که هر چی میخوای سمجاو کنی، حتی در مسئله در من علم فیزیکس بگیر، من علم کیمستری بگیر، دیگه علم ها بگیر، بعض اوقات استاد میخواد گو شاگرد گو مطلب پراو کنه، چندین بار سمجاو منه نمیفهمه. آخری ما استاد از یک راه دیگر یا از مثال ها توضیح میده و مطلب را، یا ما از زیدی امزو چیزی که درو میخواد یاد بیده از زیدی ازو امزو چیز مطلب را میخواد برسندنه. مثلا ما مثال میزنم این مطلب را مقدمه دوم را، اگر مگه بی ادب را اگر میخوای بفهمی، ادب را بر توخ کو، با ادب انسان ها را توخ کو. اگر ادب را میخوای بفهمی، بی ادب انسان ها را بفهم. یعنی دو یک چیزی ضد یک دیگه خواسته، مخالف یک دیگه خواسته، عکس یک دیگه خواسته، الټه دیگه خواسته. لذا بعض اوقات بعضی ادب را نمیفهمه واقعا. باید بوری بی ادب ها را توخ کنی، غیر مؤدب چیزا را انسان ها را توخ کنه، حرکات توخ کنه، انسان مفهمه که ادب چیز است. انسان اگر میخواد بعض اوقات شور بفهمه، باید روز را باید برش توضیح بدی، روز باید بفهمه که تا شور بفهمه. شور اگر میخواد بفهمه میتونه که روز را کسته، شور اگر میخواد بفهمه روز را برش توضیح بدی. امیتر در رنگ ها اگر میخواد سیاه اگر بخواد انسان توجه کنه، یعنی فلان رنگ سیاه است، در مقابل چی سفید را انسان توضیح بده تا در ضد دیگه که است الفاظ ها یا چیزها یا واقعات یا
همینطور که انسان جهل خورد علم تبدیل کنه این چیز بسیار رایج است منی سمجاو کدو و منی ازی که مطلب خورد دوره مخاطبین برسندنه. لذا ما دو مقدمه در خدمت شما گفتم. یا اول نیشی که احکام شرعی مفسده داره واجب شرع حرام عایشی و اونایی که واجب است اونها مصلحت داره و در خیر انسان ها است چی فردی چی اجتماعی. و دوم نیشی بعضی اوقات اشیاء رو مستقیم و نمیفهمی این دایرکت میخوای بفهمی. موضوع از می که روزه خوری اجتماعی نقصانات چیه. ما رفتم مقالات تو کدوم کتاب هر تو کدوم واقعا د مخصوصی موضوع از مو که یک نقصانات اجتماعی شیر بیان کنه وجود نداشت. کم سے کم ما پیدا نتونستم شاید شما برین دقت کنین یا جستجو کنین ریسرچ کنین پیدا بیتنین بر حال پیدا نشد. لیکن ما استنباط خود خوره استخراج خود خوره که مو از آیات و روایات و از مطالبی که در مورد ماه مبارک رمضان وارد شده ما از اونجا استفاده کردم میخوایم نقصانات شیر بیان کنیم که شاید مفید ثابت شده. 4 فایده را ما میخوایم 4 فواید اجتماعی روزه را و حکم الهی را ما میخوایم بیان کنیم. خبر دارین که روزه انسان که میگره هم فردی فواید داره برای انسان ها یعنی فردن بسیار فواید داره هم اجتماعی فواید داره. لذا مو چون که موضوع مو اجتماعی است فردی رو مو کنار میلی. فواید اجتماعی شی اول نیشی ما 4 فواید رو میگم و در ضمن امسی نقصانات شیم شما متوجه میشین. اول نه فایده اجتماعی روزه که در من یک اجتماع روزه گرفتو رواج پیدا کنه و مردم از معاشره یا یک معاشره طرف از حکم الهی رجوع کنه و زیاد مردم روزه بگیره. اول نه فایدهش ایه که منی یک معاشره بیداری عواطف انسانی یعنی عواطف انسانی که منی وجود انسان یک عاطفه ها خواسته او بیدار میشه به خاطر روزه گرفتو. چرا؟ چون که یکی از حکمت های الهی حکمت ها و فلسفه های روزه میه که انسان وقت که روزه گرفت و این روایات هم هست از این سلسله انسان وقت که روزه گرفت انسان احساس پیدا کنه نسبت به غربا نسبت به فقرا نسبت به افرادهای نادار و یکی از برکات اجتماعی فواید روزه میه که انسان منیشی این عاطفه انسانی بیدار میشه نسبت به افرادهای غریب نسبت به افرادهای نادار. یک بعض امی که عاطفه انسانی که بیدار میشه ایره هم امی فواید روزه که در یک سوسایتی پیدا شونه انسان نشان میده انسان مشاهده مونه. انسان های روزه دار وقتی که روزه میگیره منش یک احساس پیدا میشه که واقعا روزه دار اونایی که غریب من یک معاشره اونایی که فقیر من یک معاشره اونایی که نادار من یک معاشره اونها زندگیش چقدر سخت تیر میشه و اونا چقدر صبر و حوصله داره. یعنی صبر و حوصله فقرا را این احساس مونه. یک وقتی است که احساس مونه فقیرا واقعا چقدر غریبه باید کزنا کمک کنی. یک وقتی است که واقعا صبر از نار احساس مونه. میگن که روزه این فایده را منی وجود یک انسان به طور اجتماعی پیدا مونه به وجود میره. خب واضحه که اگر این روزه‌داری منی اجتماع نباشه و یک اجتماع روزه نگره زنی من برادرانی من چیکار میشه؟ این احساس عاطفه انسانی که به خاطر روزه میخواست بیدار شونه این بیدار نمیشه. مردم هایی که منی یک سوسایتی زندگی مونه اونها نسبت به فقرا احساس منیش پیدا نمیشه زنی من واقعا. خداوند متعال میخواه که یک مخصوص برنامه برای از شما یک تمرین ایجاد کنه که ما نسبت به اجتماع نسبت به مردم نسبت به فقرا خصوصا ما احساس پیدا کنی عاطفه از ما زنده شونه عاطفه از ما بیدار شونه. لذا اگر ما تمرین نکردی در ماه مبارک رمضان معلوم است که نقصان بسیار زیاد از لحاظ اجتماعی پیدا میشه و او احساس عاطفه یعنی احساسی که انسان عاطفهش نسبت به انسانها بیدار شونه او نمیشه واقعا. پس یک نقصان مو از طریق فواید انسانی پیدا کردیم که واقعا اگر در یک اجتماع روزه گرفتن نشنه عواطف انسانی بیدار نمیشه. یک دویم نه که بسیار فایده اجتماعی روزه رو ما میخوایم در خدمت شما بیان کنم و از این طریق بنابر مقدمه دوم میتونی نقصان اجتماعی روزه خوری رو ما بیان کنی. اویه که اگر در من یک اجتماع من یک سوسایتی روزه داری زیاد شد یعنی یک شاعر دینی رواج پیدا کرد خانه فرد افراد تمام معاشره روزه بگیره اونجا تقویت همبستگی اجتماعی پیدا میشه. یعنی یک روح جمعی من یک اجتماع پیدا میشه و مؤمنی دعاهای هر روزی که در ماه مبارک رمضان دیده هر روز یک دعا داره. یکی از دعاهایش یمیه که این دعا هر وقتی میخونه یکشی میگه خدایا تو
ما را منیم احساس پیدا کو نسبت به کی؟ نسبت به فقرا، نسبت به نادار افراد. دیبی این که اولنش فرقیه که اونجی ما احساس پیدا منم که برم غربا را که چطور اینا معنی ماشیم غریب افراد چطور زندگی مونه. ده اینجی چی اینجی کم وسیعه، یعنی حتی ما نه فقط از لحاظ گرسنگی، نه از لحاظ فقر، بلکه منی دعاهای هر روزی ماه مبارک رمضان ای هم ده که خدایا مردم را دردهایش دور کو. یک آدم ناجوره باید دعا منم که دردهایش دور کو. اگر مریضیش شفا بدی، منی دعاهای ماه مبارک رمضان هم ده. دو منی دعای مخصوص 15 از خدا مگه خواسته شده. دمنی زی دعا خدای مرا منیم احساس زندگو که ما نسبت به مردم بی‌تفاوت نباشم، ما نسبت به حاجات مردم بی‌تفاوت نباشم، لاپروا نباشم. لذا ببین این دعاهای ماه مبارک رمضان و این خودی روزه که یک احساس همبستگی اجتماعی را که بسیار دمنی یک اجتماع ضروریه. بعدا در یک مطلب دیگه در خدمت شما بیان مونم که حوادث من یک اجتماع مایا، برای قوم مایا مشکلات، برای یک حادث برای قوم مایا بسیار واقعات، برای قوم مایا اونجا خب باید یک قوم باید یک منیش یک روحیه اجتماعی باشه که کدو اجتماع کدو مقابله کنه کدو مشکلات یا کدو حادثه یا کدو یک بحرانی که هم در منی یک سوسایتی. لذا همبستگی منی اجتماع یکی از فواید اجتماعی روزه داری است که اگر انسان روزه بگیره این همبستگی روحی و اجتماعی خصوصا منی اجتماع پیدا میشه. و طبیعی باز ما گفتم بنابر مقدمه دوم اگر این روزه‌داری منی یک اجتماع رواج پیدا نشنه، این شاعر دینی منی اجتماع پیدا نشد، خب همبستگی روحی جمعی که منی اجتماع بسیار ضروریه او هم پیدا نمیشه. لازم طبیعی بسته یک کسی که روزه خور است و او نسبت به کوری خو فکرمند فقط و اونجی او تاب آورده نتنه او اگو بی صبری کنه او کجا مور دعاها طرفش توجه کنه، دعاها را بور بخونه، از اونجی که است یک منی خو یک فکر اجتماعی پیدا کنه نمونه واقعا. خب لذا مو میگن یزی فوایدی روزه مو یک نقصانات را متوجه میشه زنی من و او همبستگی و نبود همبستگی جمعی است. این دو سیومنشی که بسیار ضروریه او ایه که از خاطر روزه و از خاطر از این حکم الهی، از خاطر از این حکم واجبی الهی اراده اجتماع مضبوط میشه. اراده فرد نه فقط اراده اجتماع مضبوط میشه. واقعا مخبر است که وقتی که فرد یک جای جمع شد خو اجتماع به وجود میاد، از بعد اجتماع به ما هو اجتماع از بعد اهمیت پیدا مونه. لذا موږ که یک قوم یا یک ملت، یک معاشره، یک سوسایتی منش که افرادها زندگی مونه و در طول تاریخ مو توهم کردی واقعا مینگرنی منی قوم ها برای ملت ها برای یک سوسایتی ها برای افرادها حتی فردی بگر چی اجتماعی بگر مشکلات مایا زنی من حادثات مایا برای قوم مایا مثال که تو بده کویتا تارگت کیلینگ هم برای قوم دیگه اقتصادی مشکلات مایا برای قوم دیگه مشکلات مایا مشکلات مختلف برای قوم مایا. خب مشکلات را که میخوایی برطرف کنی، برای مشکلاتی که باید استادگی کنی تمرین نیاز داره انسان. یگو چیز باشه، یگو خوراکی روحی باشه که انسان را در مقابل از این مشکلات آدم را استاده کنه، منی انسان اراده انسان را مضبوط کنه. او علما امیر مگه یکی از فواید اجتماعی روزه اراده مضبوط کدوی یک اجتماع است. واقعا آدم سرسری توق نکنه می روزه که انسان روزه میگیره در مقابل نان انسان که چشت میشه یا صبح میشه ناشتا منزو پیش این خوب ناشتا میکرد مختلف غذاها مخورد چشت شو میتر کسته. خب شوش خوب بار حال دمنی تیم افطاری خو شما خو مخرین مو شما لیکن د چشت و صبح شلگر بگیری خب انسان صبر مونه حوصله مونه در مقابل از یک مشکل ریزه که نان را که دلش نان میخواه نمخوره برای حکم الهی پایبند است. همین تمرین را زنی من برادرانی من همین تمرین در طول روز تقریبا در مختلف جاها اگر 8 گنته یا 12 گنته یا 18 گنته یا 19 گنته یا با جاها خو 21 گنته در 21 گنته مو در تمرین کداری. یعنی این پروگرام الهیه که مو شما را اراده از مو شما را صبر از مو شما را استقامت از مو شما را از طریق هم زیر از که مو امساک کنی برای نان مور میخواه من از مو یک استقامت پیدا کنه و اراده مو مستحکم کنه. اراده افراد ها که مستحکم شد اراده یک اجتماع مستحکم میشه. اراده یک اجتماع که مستحکم شد و صبر و حوصله پیدا شد او یا چون باشه زنی من که منی یک سوسایتی که هم تا در خدمت شما گفتم منی یک معاشره
منی یک قوم، منی یک ملت، منی یک ملک حتی در طول تاریخی تجربه ثابت شده که مشکلات مایه. از او بعد اگر یک قوم تمرین کرده باشه، اگر یک قوم خود آماده کرده باشه برای مشکلات، اراده هایش مستحکم باشه، او از آن من در مشکلات کافایش سستی نمونه زوبت. او مستحکم و مضبوط شده، استقامت شده، مشکلات را ختم مونه و که مشکلات مقابله مونه. خب طبیعی است زانی گرامی، باز ما دوباره تکرار مونم مقدمه دوم رکی و مقدمه اولا تقریبا هستم که اگر این تمرین نباشه و این خداوندی متعال که حکیم واقعا، کاری لغو و کار بیهودم نمونه، 100% کارش عقلی و منطقی است. وقتی خداوندی متعال امادی روزه را برای تقویت اراده ازمو جور کرد و برای ازمو رایی کرد که تامو انجام بدیره، اگر یک سوسایتی نباشه کجا مو برادران مای د بری دیگه جای بوری سوچ کنی از لحاظ علمی نفسیات و از منی دیگه علم روانشناسی کی بوری اراده خود مستحکم کنی. یک توفیق اجباری اجتماعی که باید اراده مستحکم شونه. اگر منی یک اجتماع ای فقدان شه ماد اراده مضبوط اراده بودو، خب او معاشره تباہ و برباده. خب واضحه که اگر روزه گرفته نشد ای مضبوط شده اراده هم که تقویت باید شونه، مضبوط باید شونه، واقعا ختمه، یعنی نیه دیگه. وقتی نبود در مقابل مشکلات فعل است. این سومه. چهارمیش که بسیار ضروریه که میخوایم مطالب مهم را در خدمت شما بیان کنم. از آن من برادران من شما توقین بهترین حکمت و فلسفه روزه را که علما بیان کرده و یکی از حکمت‌های الهیه، نعمات الهیه واقعا ماه مبارک رمضان، او یکی حسن معاشرت. روزه ماه مبارک رمضان یعنی تقوای الهی، چی تقوای اجتماعی چی تقوای فردی. ماه مبارک رمضان یعنی تمرین یزی که ما کدورت از خود دور کنیم. از من ماه مبارک رمضان یعنی که ما غیبت از مابین خود دور کنیم. ماه مبارک رمضان یعنی که کینه در دیگه نباشه. ماه مبارک رمضان یعنی خوش اخلاقی، خوش رفتاری نسبت به افراد خانه خو، نسبت به افراد دوستای خو، نسبت به دیگه افراد معاشره. خب میگنی که ماه مبارک رمضان واقعا یک بهترین ماهی که شما صفات رذیله را از بین خود دور کنی. واضحه که وقتی صفات رذیله دور شد، حسن معاشرت زیاد شد و گناه کم شد، فواید اجتماعی خو نشون میده. من یک اجتماع الفت زیاد میشه، من یک سوسایتی محبت زیاد میشه، من یک معاشره افرادهایشی مشکلات یک دیگه خو بهتر کسا حل میتونه. خب این فواید چی؟ عکسش چیه؟ اولتیزی چی میشه؟ اگر در منی یک سوسایتی، منی یک معاشره، منی یک افراد معاشره اونجا همی شاعر دینی طرفش توجه نشد یا توجه داده نشنه، روزه خوری زیاد شونه، واقعا بسیار زیاد تمام روزه بخوره، روزه خور بخوره. خب شما تو کنایا اونها این تمرین میتونه، این اکسرسایز را میتونه که صفات از خود دور کنه؟ نزنی من صفات از منی خود دور نمیتونه. و شما شنیدین در منی سوشال میدیا رفتین توخ کدین، بسیار اخبارها رو توخ کدین، نیوز توخ کدین که اون در ماه مبارک رمضان جرایم کم میشه، جرمه ها کم میشه. به خاطر چی؟ به خاطر انسان که خدا نزدیک میشه. یک اجتماعی فواید چی مومن گرنی روزه را. اگر در منی یک سوسایتی روزه گرفتن نشنه، روزه خوری زیاد شونه، اونجا چیکار میشه زنی من؟ نه فقط جرایم کم نمیشه بلکه بیشتر هم میشه، زیاد هم میشه، بیشتر میشه زنی من. لذا از این 4 فوایدی که مو در خدمت شما بیان کردم، مو از این 4 فواید نقصانات چرا متوجه میشیم.